قومای گل سلامی چهارم ویدیو است که ما برای تحولات اوغانستان جور منم و دنیا کسته تحولات کسته از کدوم نظر کسته توق منه دیگه این شاو کسته دمانیزی ویدیو میخوایم توق کنم که پرسپکتیو ایرانیا کسته چطور ایرانیا کسته چیزا کسته تحولات کسته کدوم لیاز کسته توق منه همزو خاطر ما اخبارات ایرانیا کسته توق کنم دیگه ما منیزو کسته زیاد چیزا وش نکدم مطابق در یگو خاص انالیسیز مطابق یگو در خاص رپورتینگ کسته ما وش نکدم برای مثال کسته ما این خبر گزاری تصنیم را کسته اینج پیش روی شما اردم دمانیزی کسته این زبانی بیانی نو صدر ایران کسته سید ابراهیم رئیسی را کسته این بیان چر کسته ناده ده دیگه خلاصه مین رپورت شی بیسیکلی یک ریزه چیز است یک ریزه پیغام است خالی یک ریزه بیان است منیزی تمامی ازی کسته خلاصه شده ده منیم زو هیدلاین ازی منی هیدلاین چی کسته دو سیکشن داره در نظر از ما کسته همی پورا پرسپکتیوی را کسته منیم زی دو جمله منی دو سیکشن چی کسته خلاصه همشه این مطابق بیانیش مگه که آیت الله رئیسی چیز گفته بیانیه زویر کسته ایران با رصد هوشیارانه تحولات افغانستان کسته یک سیکشن چی کسته امپورتنت یه پوینت کسته یعنی منیزی کسته دروچ کار مطلب ازی است که ایران کسته تبال دماغ خور کسته پورا جور نکده اینا کسته ده حالی رصد است رصد مطلب اینا کسته درو کسته مو تحت نظر خسته درو تر دین گفته انگریزا کسته ویت این سی والا پوزیشن است که توق کنی که حالات کسته کدام طرف مورا پس مطابق کسته امزو کسته ریسپاند کنی یعنی اینا کسته درو حالات را کسته درو ابزرو منه که تحولات مطلب اونچه کسته چینجز که مطلب افغانستان کسته چی رنگ چینجز ماه بس گفته از نا کسته سمارت والا کسته تو هوشیارانه مطلب اینچه کسته سمارت وی کسته اینا درو در رسد کدریه یا مطلب در ویت این سی والا است که درو تو کدره که درو حالات کسته کدام طرف موریه اولنا سیکشن بیان ازیو است و دیومنا سیکشن کسته موگه که مطلب نیچر انگیجمنت از نکسته چطور میشه اینا انگیجمنت دیس انگیجمنت کسته چطور تو منه به مناسبات همسایگی با این کشور پایبند است یعنی دیومنا سیکشن چیره در اوی در گپ میزنه که مطلب مو پایبندی چیزی خموم نی دیگه مناسبات خموم نی که مطلب منی دو همسایه ملکا کسته لیکن مو مناسب ای مطلب که اینا چیرنگا انگیجمنت کنه او دیپند بلیزی که مطلب تو اونج کسته چیرنگا حالات کسته کدام طرف مبره یا چیرنگا تبدیلی کسته مای خلاصه مین چیزش کسته ضرورت نیه چرکه باقی خالی می گبرهی کسته دمنی مین چیزش رپیت کرده اگر شما خودون چون میخوانین رفته میتنین دمنی خبرگزاری تصنیم کسته پورا بیانیر کسته خودون چون خانده میتن دیگه او تر خاص چیزا کسته دمنی زی نمادت دیگه بس ما کسته بلی روزنامه کیهان را کسته توق کدم یعنی کیهان کسته منی کیهان کسته چیزا کسته یک ریزه چیزا کسته یک ریزه مختصر رپورت تایپ کسته یا بوگی یعنی لسیس ما گفتنه میتونم چرا که بیخی مختصر است درباره تحولات افغانستان کسته ذکر شده اما تر که مو خبری دیگه ایران و چیزا کسته امریکا کسته یاردو منیخ و مخاصمت داره رایولری داره اون دیگه منیم زی کسته کیهان کسته تحولات کسته صرف سی لیاز کسته تو کدام مطلب گفته می چیزا همی مطلب حکومت کابل که مطلب درو ده حال شکست ریخته است اوت مطلب کم کنه معلوم میشه چرا که اوت مطابق زی رپورت کسته گری درم تو کنی تبالی مطلب شکستی که سقوط کابل تاول مکمل نشده خلاصه که منیزی که مو تو کنی صرف کسته درو میخواه مو چیزر کنه همو بلیم گیم والا کسته یا پوینت سکورینگ والا کسته کبش استمنیزی کو خاص انالیسیس نه کنه تب امریکا کسته برای افغانستان سیدن سوغاتش طالبان امنی و فساد دیگه باقیش که مو بخوانید دیتیلش شما خودتون چون رفته میتن خوانده بتنین مایر خواندم منیزی کسته کو خاص کپنیه که یگو نو گپ باشه باقی مو تمام گبایی که مو اکثر کسته خبر است و ریپیتیشن است دمنش کسته خلاصه گو خاص انالیسیس نیه دیگه ما مطابق پرسپکتیو از ما مطلب چیزی از ما
مطابق اندازه ما کسته ایران کسته کو خاص پلین کسته دزین چی نبوده تابال کسته دما خود جور نکدن دیگه اینا کسته ویت ان سی والا هسته که توخ کنه که اینا کسته چی رنگه میخواه که مطلب انگیج کنه لیکن تابالی شور نیه که مطلب حالات کدام طرف موره و همینطور که هر طرف که حالات رفت اینا کسته مطابق موضوع کسته پالیسی های خور کسته جور نه امید مونم که مطلب ای دو مختصر رپورت کسته برای شما کسته کو فایده مند کسته ثابت شده باشه از اینجا کو یک پوینت کسته نوٹ کرده باشین کم سے کم همزی 5-6 منیت ویدیو کسته تشکر